دوستانی عزیز، از همه‌تان بخشش می‌پرسم. کمتر اینترنتی من پرتافت برای همین ایفی را دوباره نشر دادم. کسانی که نو آمدن خوش آمدن. دوستانی عزیز، سلام علیکم. و علیکم السلام. اکبری شفقت چخیل شما؟ نقص سلامتی ها نقص، کارو بارا اقالا خاننگی ها همه نقص، پدر مادر شما نقص، نیست سلامتی کارو بچگی ها همه نقص. اکبری شفقت شما چخیل نقص، کانال ها بچی گپا کمتر ایفیراما اینترنت پرتافت دوباره ایفیر سر دادیم. از همه‌تان منت دارم دوستان عزیز که در ایفیرهای ما اشتراک میکنید، ویدیوهای ما رو دستگیری میکنید. از همه‌تان منت دارم. ای سر کردن ایفیر امی اسما. ها اپا جان، کمتر اینترنت هم پرتافت برای همین اثر شد. پسلین بینم گپامم نیست. اخیر ایفیر برای همین ایفیر نف کردم. اپا جان خوش آمدید یک بار دیگر. چشم نقص کانالا بچی گپا در کانالا کم درآمد داشتم کارا مال شفقت است. ها کجان کاراتان به خدا برارتیت خیکو یوتیوب بسیار ایستادن رای نه اما اپی کاراتا شوید که شفقت پرامای افیر کراسته بودید نیست شد میدراندم پرامای افیراتان بقیه شفقت. صبر یا بار درا همینجا باشی. سلام اندر سلام علیکم اپا جان پاچو بگیری. خوش آمده دوستانی عزیز. از همه‌تان منت دارم. راستی گپ امروز زادروزی آچه جانم بود. کمتر پیش گپ زدیم. بسیار خرسند شدم. آچه جانم امروز روزی خرسندی دارند. من نیستم.
از یک جهت خرسند شدم، از یک جهت زیق شدم. دوستانی عزیز، تمام мондам эфире. раҳмати калон, акаи Шавқат Эваз ва раҳмати калон барои дастгириҳотон. Якҷаҳон ташаккур. Кулуҷ додам акаи Шавқат, шумо бо кулуҷ набудааст. Навдига телефонам ки даромадам, кулуҷ додам. ҳама каса хуш омадед. раҳмат акаи Шукрулло, раҳмат. хуш бошед. раҳмат, саломат бошед акаи Шавқат. саломат бошед. раҳматҳои калон ба шумо ҳам. ایا ای مادری غمدیدهی من، گلی آرزوی خود ناچیدهی من، بسی غمهای دنیا را کشیدی. آواز من هست دوستان عزیز؟ کمتر اینترنتم بیزه، برای همین آوازم گم شده است. بخشش بهترین. سرود. رحمت اکش کرو، رحمتی کلان. هست آواز.
نخواندم تا نبینم چهره خندان مادر را. نخندم تا نبینم چهره خندان مادر را. بمیرم گر ببینم دیده گریان مادر را. خدایا درد و رنج و غم چرا بر او روا دیدی. ندارم طاقتی شنیدن افغان مادر را. دوستان عزیز، امروز نمیدونم افیرای ما کمتر نقض نشده است. از همتان عذر میپرسم. آواز من هست؟ ببخشایم مرا مادر، ببخشایم تو را پیر کرد غمهایم. ببخشایم دلت را زنگ آوردم، کمان قامتت را چنگ آوردم. ببخشایم ببخشایم شایم مرا مادر، ببخشایم تو را پیر کرد غمهایم. ببخشایم بگردی دامنی فقط نمیارزم، شود خاکت نمیارزم. بله نه نمیارزم. اپه اسما جان گپی خودتان زدن گرید. من وای نیمه ایستادیم یک کنده گپی خودتون گفتن گرتان.
ببخشایم. او حیوان اومده هیچی نمیشود. مرا نپرس که چه او بیکار هرچی گفتم میگردد. کی رو میگی؟ پرسیدی که گفتم. عزیز اسم نسازم خوبین تبریک که ما رو مادری عزیز را 100 ساله شوند. بر سری فرزندان سایبان آرزوهایشان همه آرزوهایشان عملی گردد. مادری عزیز بار دیگر تبریک. رحمتی کلان اکای جهانگیر، رحمتی کلان برای چنین سخنهای خوبتان یک جهان تشکر. خداوند مادری شما را هم 100 ساله کند. و سری فرزندانشان همیشه سایبان باشند. موسی میگه من پرینش امی اسما و رحمتی کلان اکای جهانگیر. او بیکاره هرچی می نویسه. بعد من گفتم ایزو نمیکشی و شد داد میکرد نامیرت نویس نامیره می نویسم تلفن نکر. او بیکاره هرچی می نویسد. و مرد نیست زن به فکرم. عصبی ندارم که قطعی هر کس دیگر پشتی هرچی را از بر. اون از ما من یک چی پرسم از شما پرسم. این شام سیاه بختی مرا همسفر است. آچم زی علم های دلم خبر است. سرد یا لب و صحرا در میان افتاده. این زنده جدایی چه جان دردی سر است.
سعد یا لب صحرا در میان افتادن این زنده جدایی و چه دردی سر است ای چرخی فلک همیشه تابنده دیوار از اول زندگی عذابم دادی ای چرخی فلک همیشه تابنده دیوار از اول زندگی عذابم دادی رحمت سلامت باشید خواهر جان یاسمینا سلامت باشید اکای جهانگیر والله مست آخه کنجکاوی میکنی بی حد میخنده خیلی تو رو پرسجو نمیکنم آخه من گزنه میشم عصبی من ابی از جان هر گبه عصبی نشوید خیلی اکاگو ولماس نگوین فقط آوازتان فصل نبود رحمت اپی اسما جان والمس ولمني والمس كاراتي كده نومي من شكر الله غربی میرم در غریبی تاجیکستانم بره مرده ای من پیشی چشمی مادری جانم بره میمیرم در غریبی تاجیکستانم بره مرده ای من پیشی چشمی مادری جانم بره تا بگیرید آخرین بار بشنوم آواز او تاجیکی من پشیکیستان پیش دوشانم بره تا بگیرید آخرین بار بشنوم آواز او تابوتی من پشیکیستان پیش خویشانم بره من شهر خود من نامش با پورگی نمیگم اکو باتره میگردم شکر الله گفته خیلی اکا بگو شد من میفهمم
دیداری زندگانی از من آزار دیدی نه تو بحری خوشی کرده شادامم برات منك مصاب نزل منك العبا يا كريم الصاب شكري الله برات توبات شوخي میکنی او خواهر عصبی میکنی هرچی گفتن میگردد شده بشه چشم مادری جانم شو داری یا نی Okey Musa ki zaman da filmen mi? Alhamdulillah شوم های دوتا فرزندم های شکرانه خدا زندگی آباد دارم ماشاءالله سلامت باش دانا نسیم نه میشه آیسفره من آیسفره چی موسا گپ بگم گلهای بهشتی با قدمهای تو مرغان غزل خوان سخن از مهر تو جوی پیران و جوانان
همه چون کودکی نوزاد، پیران و جوانان همه چون کودکی نوزاد، دامانی تو گیرند و تمنای تو جویند، دامانی تو گیرند و تمنای تو جویند. مادر همه خوبی، همه نیکی، همه پاکی، آوردی به مایی و زبانی گل خاکی. مادر همه خوبی، همه نیکی، همه پاکی، آهنگ سمایی به زبانی گل خاکی. مادر مادر مادر. مادر به جهان روی صفا می رسد از تو، صد نامه در روی صفا می رسد از تو. مادر به جهان نور و صفا می رسد از تو، صد نامه دستور صفا می رسد از تو. با آوای شیرین سری گوهر دنیا، با آوای شیرین سری گوهر دنیا، به گوش جهان نام خدا می رسد از تو، به گوش جهان نام خدا می رسد از تو. مادر همه خوبی، همه نیکی، همه پاکی، آهنگ سماوی به زبانی گل خاکی. مادر همه خوبی، همه نیکی، همه پاکی، آهنگ سماوی به زبانی گل خاکی. مادر مادر مادر. مادرم هستی تو چون تاج سرم، در ره منی تو هستی یاورم. میرم هستی تو چون تاج سرم، در ره منی تو هستی یاورم. میرم از موی سفیدت مادرم، از پاش نور درگاهی سرم.
میرم از موی سفیدت مادرم، از نگاهی پر امیدت مادرم. مادرم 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 مادرم. سلام دوستان عزیز، یاسمینه. سلام و علیکم السلام آقای امینه جان، خوش آمدید. کسانی که نو آمدن دوستان عزیز خوش آمدید. از همه شما منت دارم که در افیرهای ما اشتراک میکنید. زندگی Papa جان اسماء هر موب اهمیت داد دختر سبیل نکن اسماء بس کن کمین این نامه رفته سرچ کنم گذرنده نامه را ما گفتیم باش دارم نتفرده این زنگ دادر. دوستان عزیز یکدیگر را حرمت کنید. هر خیل گپا در کار نیست. اکای موسی کامنت را دلیت کنید التماس. این گپایی که شما دید در چارچوبه آدمیگری نیست. اکای موسی التماس این گپا را دلیت کنید. راست گپ اکای شکرالله هر خیل گپا لازم نیست. التماس در افیر ما جنگ نکنید دوستان عزیز. اکای موسی دلیت کنید. شکرالله شما مدلیت کنید این گپا.
آخه میگه نامکتوب دیگه نامیرامون نفس میترس کنم. دادر موسی بیماید غربتای همدیگر داشتن نتیجه در بین خواهران خدا به دست گیرین تو را مسئولیت حساب حال میکنید. جهانگیر شیربچه چند ساله من دادر میگوی اینجا چی گفته مرهمی راست خوش آمدید. 27 ساله اکنون بوده. دوستان عزیز در اینجا حقارت رو داشتن نکنید، التماس خودتان را به دست گیرید. بعد از با افیر چند کسای دیگر میبینن التماس در اینجا دخترها هستین، خواهرای ما هستین، اپاهای ما هستین. التماس حقارت گپای بیجا در کار نیست. به فکر من اکای موسا ممکن یگان حرفش یا یگان رقمش خطا شد، موجود اکای شکرالله موجود خطا گرفتن و یک قلف کنید یاسمین خان. اکای شکرالله من راستی گپ نمیتونم قلف کرده و اکره ما این استریمیت نمیتونم یگان زبله کیروت کرده. محرمی راز ادمین گپای همینا شاری تستچ بلاک اپای مرهمی راز راستی گپ من نمیتونم. من میتونستم، من میدانستم چیکار کردم. من به گپی یگان کس نمیفارم، من به گپی یگان کس در کارم نی. من اینجا به افیر کردگیم نیه برای که من به میخه گپای زنم من تماشا کرش نمگفته. من نمیتونم بلاک کرم. یگان کس میدانستگی باشدگر من به یادیت من نویسدم جب من کنم. من نمیتونم راستیگر آدمایی که افیر به میدارم چی مای وای کن گفته خوش کن گفته نه یاد گرفتم یکم دوی افیر منده آدمایی که افیر کرده همونا یاد دادم. من نمیتونم راستیگر کوچ داده تانستی کو همجا را نگاه کن بلاک است. خیلی حاضر میبینیم دیگه مرهمی راست اولش که افیر جایی خیلی گپا نیست. آدمایی که در افیر جمع میکنن دو گپای هر خیلی میزنن اولش که خودشان حرمت کنن بعد داخل افیر انگه های موسا در افیر این هر روز یک رزباره یعنی که میخوره رزبار خراب میشیند. مرهمی راست میبخشید و در افیری من که هر روز رزبار شده است. که رزبار شد یگان بار رزبار شد در افیری من وایدف اپای گلجهان بی سارا که گپ خداشونو زدن. من یک چیز نمیدانم. من مابین به چه بدارم دقتی هاشان جنگ میکنم.
من و ایفیران نبودم. ایفیری اپی گل جهان که بی بی سارا چی و ایفیران چی گپاشون گذاشته که من نمیدانستم. من وقتی که یک جای ندیده ندانستم من مابانی و آب چیزی بمیدارم. اپی گل جهان مادرم که برابر من و یا به چیزی میگم. بی بی سارا ایسا آمده است گپی خودش رفت کراس اپی گل جهان گپی خودشان رفت کراس من مابایننده چیزی گم که اولش اینکه ایفیری من بدرامده حرف گپو جانکو جدال نکن تا من 100 بار میگم که ایفیر با دیتان بعدی ما ایفیر چند کس آدما میبینن التماس 100 بار میگم آدما که خودشان نفهمن من چیکار کنم میتونم ایلا بلاک مانش نمیتونم مانده بلاک. همه کلوش داده میتونم همه کلوش دادم به закрепить сообщение пожаловаться удалить заблокировать пользователь همین заблокировать میکنی همین که محکم شد می. اکای موسی التماس خودتان حرمت کنید. التماس گپای هر خیلی نزنتان ایفیرنده. شما مابین خودتان گام میزنتان مابین خودتان را از بار میکنتان و ها میستم من گناهکار میکنم که تو تماشا کرم میشنی ها به چی نمگوی گفت اما ایلاب چیزی که گفته میتونم شما با التماس هر کس خودش حرمت کند. این ایفیر چندین که چندین تا آدما میبینن مادران میبینن خواهران میبینن بعد از ایفیر تمام کردنی ما التماس کمتر خودتان رو به دست گیرید کمتر خودتان رو حرمت کنید اکای موسی. مثلا مرغ شناخت کن مرهم میراث التماس گپای بیجا در کار نیست.
دوستانی عزیز، کسانی که نو آمدند خوش آمدند. از همه‌تان منت دارم. خواهر جان سوزه دوام نمیتین و آرام گوش داشته. راست دیگه بکه جهانگیر کمتر عصبی شدم برای همین کمتر عصبی شدم خودم. من افیر سر دادم که زادروزی آچم بود. کمتر پیش قطعی آچم گپ زده بودم. راستی هم خرسند بودم هم غمگین که در روزی خرسندی آچم نبودم در نزد آچم. برای همین در آمدم که کمتر افیر کنم. قطعی شما گپ زدم. برادر عزیز فهمی میشه به تیم دیگر کنه دلتیم. من هرچند که عیسی گفتاسیم گپ خودشون باز ده ایستاداسیم با عقیبا اخیر بامده همه بچی من با آمد که تو با میخوای گپا میفارد تو تماشا کنی میشینی. من چند بار گفتم که یگان گپی زیاد که در کار نی هر خیل گم نزن تان داشنام نکنتم. بعدی ما افری بسیار آدم میبینن مادرها خواهرها میبینن در کار نی این گپا چند بار گفتم. مادر مادر بود و نبودم مادر بی تو همیشه در وجودم مادر در دامنی پاکی تو نمازی گلی من در دامنی پاکی تو سجودم مادر در داغ بهشت بوی مادر باشد در تاب بهشت روی مادر باشد ماهی دهان پیداری دل من
مادری جان نظر دادم برسی چه زندان آدم برسی سیخ نشوید خواهدامش نرم شد انشالله وایداد ادمین کجان بخشش قدری مرم نازش نسی قدوم با آقای فرنگی زفیر کرد قطعه گل در آمده کمتر یقین رفت درکه آمدم با ایره بینه در شهر قریب هستی خواهرجان همراهی با چاه ها آقای اسما منم راستیگه امروز چند بار پای در هم زنگ زدم خانم و مهمان بسیار راستیگه زیق شدم زنگ میزنم با میکشم با دلم طاقت نمیکند با زنگ میزنم قریب 3 سال شد نرفتیم تاجیکستان بی نهایت آچما یاد کردم راستیگه برای همین هم تا دخترچه خواباندم گفتم کمتر افیر کنم قد شما گپ زنم زیقیم برد خیر خیر کنم دانم با چیزی کن شاید غریبه است جانم را بچه بله اکای جهانگیر اگر من پرسیداسو باش دیگر من مسکوند اسمی نفهره بله اکای جهانگیر مسکوند من خطی شهرم 3 سال شد نرفتم تاجیکستان اسم نفاین اکای جهانگیر اعتراض کو و اسف گفته بودم و افیرنده گفته که بودم گفته من از جارکو گفتم همسایه شکرالله اینا گفته بودم مادر جان و دل من مادر تاج سر من دنیا قشنگ و زیبا هستی بری من خدا گویم خدا جان مرا دادی مادر جان میشه در پناهت نگهبانت خدا جان کسی جایت نگیرد مادری جان من میمیرم برایت مادری جان برای من عزیز و مهربانی من خاک پایت مادری جان برای رفت مادری جان من میمیرم برایت مادری جان برای من عزیز و مهربانی من خاکی پایت مادری جان شبم من خاکی پایت مادری جان پس میخوای اینا جمعگیر راستامی 4 کوی بمانم یکو اکای شکرونا راستی گب نمیدانم خودشانو پرسید اکو هم خیلی گفتن نمیدانم اومی از مازیق شدی
همین ما زنکا خواننده میشینیم راستی گپ زیق میشیم، همین کمتر افیر کنیم قطعه خواهرها اپاها گپ زنیم، گفتم این افیرا با میدرای. آواز نداری خود شرمن نکن. من آوازم هست نی آوازم نیست نی، من برای آچه خودم خواستم مرهم راست. یگان کس مجبوری نی آوازی من هست نیست نی، یگان کس من مجبور کرد که نی فری من بدارم دا آوازی من گوش کنه. من میخوام برای آچه خودم خواستم. این آواز داشتن نداشتن به فکر من یگان شرمندگی نی. شرمنده های درامده تیک تاک کنده بینید. تیک تاک کنده شرمنده که گشتن خداشونه. این آواز خداوند میتید هست می نیست نی. تیک تاک و اینستاگرام با درای پورپوری اون نویستگی شما. آچه هم شتاست یوتیوب شما اگجام دانید آچه من هست می نیست نی. آچه هم شتاست برای مایه فری مننده. در تقا آدم مجبور میکند که یگان گفتی بزند سخت زند تا همین داره آجای آدمای ندیده بودن.
یاسمین خان اینها به اهمیت نتیجه بگیرد. نیما اهمیت نمیتیم. من просто заблокировать کردن نمیتونستم. نه یاد گرفتم من کو заблокировать کردن. نه من یاد گرفتم заблокировать کردن. من یگان کسی заблокировать نمیکردم یگان بار. نیما اهمیت نمیتیم کارم نی. کی گپ زند خودش مادرش هست خواهرش هست. کی چیزی گفتن گیره دهنش با میگه گفتن گیره. این همش یک آدم فرنگیست. اپی گل جهان همه به درآمده میزلک میماند حرف گپ میزند. افری فرنگیز به افری کجام به درآمده می. میپرسته کو شکرولا گپ میزنم گوید گپ بسیارو من نمیخواهم دید دلی اکثر رنجاندم. مثال این پایین کامنتاریان شما یک دیگریاتان که گپ داستان و اکراستان اینجا من پریچام نیکو من چند بار گفتم که خودتون حرمت کن تا گپ نزنتان. هر خیلی گپ در کار نه خودتون حرمت کن تا اکه ها خواهرها. اما اینجا یگان گرفته سبشنی شما رو اودالیز کرده نمیتونم کو. میدارد میگود با تو میفاره تو هم های تماشا کرشتی افیر ایننده میگود هر روز وای هست. چی؟ رزبار هر روز میبخشی دوما هر روز افیر نکری همسانی نگفتیم دیم همین که من هر روز افیر نمکنم سانی یگان با افیری مننده خوربت نشده است جنگ نشده است رزبار نشده است اما وای افیرنده بها همون گپ خداشو نگفتن. نخواندم تا همین درجه شود خیر همین خواهرکا روز تا بیگاه خواننده میشیند زیق میشد. خیر بیچاره ها با امید یک کانال شده است در آنجا یک دستگیری کنیم. همین خواهرکا این خیلی گپا نیست میدارایتان هر خیلی گپ میزنیتان استریار نه آدم ویران میکنتان. این مرهمی را زنک نیست آیشه. اپه آیشه جان خوش آمدید. اپه جان چه شما نه سلامتی ها نه ما نگفتیم زنک وای گفته
من هیچی نگفتم. من فرقش نه کی باشد مردک میزنه. اگه من کارم نه ز تو دورم ایا مادر، دلم گم میزند هر دم. در این ملک غریبی سرسام و تنها و بی همدم. گشته‌ام محتاج دیداری نوازش‌های گرم تو. بگردم سوی وطن ببوسم خاک پایت تا کم شود دردم. ای خدا، با همه اسماعیلت چقه شده ایزه نمیکشه. این سرگی تو فرزند شوهر دارد، زندگی دارد. راست آخه اپه عایشه جان، راست آخه این گپه شما گفتید. مثال اپه جهانگیر گفتن، این شکرولا گفتن، همه می ایفیرنگی ها گفتن که خیلی این شوهر دارد. این خیلی گپا ایفیرنده چی در کار. راستی که ما حاضر ایفیر میکشیم، بعدی ما ایفیر چندین آدم ها تماشا میکنن و یا چی فکر میکنن اینا ایفیر برای همه خیلی گپا کنست و دسته ای ها. مثال همه آدم و خودش فکرانی خودش دیگه خیلده. مثال فکرانی یک دیگه آدم ما دیگر کره نمیتونیم و همخه میبیند. مثال یک گپی و میبیند میگوید که چی گپ این ایفیرا چی گپ. اپه شعله ایفیرشان با همخه میدیدن که اگه آدم نیتا و گبز داشت سرازو میگرفتن و گفتی خودشان مورخانه گسیل میکنن. مورخانه زبلکی رو ود کن تا زبلکی رو ود کن تا گوناگار ایفیر. من کاری ایفیر نمیکردم، نمیدانستم راستی گپ که ایفیر رنده اکو خیلی میخواه میستیم که ایفیر رنده که کی چیزی هم نویسه پایینم میخوانیم یا اپی شهلا یا اپی گوجه ها میخوانن. این خادمای نموشدگی گرفتم مورخانه گسیل کن تا گفتم میخوام گفته یک روز مورخانه چیه گفته فهمم مورخانه چار نی و زبلکی رو ود کرم دست. من راستی گپ نمیتانستم هم تا بالانده ها کمتر گپ خداشون زدن. Vay رامده ماما گفت که الان مو باید زیر کنو زبلکی رو ود کن ایهای زبلکی رو ود کن همیشه زبلکی رو ود کن. گفتم خیر بزرگ تلفن میکنه میفهمم. نه بزرگ نیست اپای آیشا جان. بزرگ نیست زوکش هست. گفتم نکردم آوازه. ماجد آوازم هست اپای آیشا جان. شما رو تا افتاده سر کردی ما شوخی بیمانی تا برد.
چرا میگی؟ منم راستم نفهمیدم اکی جهانگیر چهارکو اکی جهانگیر همین شکرولا میگه که انیق همین جهانگیر از چهارکو باشد نمی قبضنش چهارکوی به مانه نیفتوسه منم همین که گفتم اکی شکرولا و اصف من سوال دادم که لفظتم مانه نیفته وقتی که ایدارتم برآمد سرت در این موضوع میزنش کو شکرولا. Значит, میشناختنده شکرولا شماره خودشان نادان بیزدسın. Eyvah серьезно. شکرولا و هاتان بودمی همسایه هاتان بودمی جهانگیر دیگه آدم گفته که منم نمیشناسه گفتم که نمیشناسه خودشان رو به نادان رو انداخته سن نمیشناسن گفته شکرولا значит میشناختنده ها جهانگیر شناختن من همسایه من طرز نوشتنم مثل عادت کردیم نه من فهمیدم شما و افیرنده گفته که جد کنیم تا شکرالله نوشتن کو افیرنده که همین هنی قچارکوی ما باشد می گفتن نوشتن کو من برای همینشان نو یادم آمد هم گفتم اگر خدمتکار باش دیگه لفظدا همون طرف میبرد دیگه قبضنیاتون نوشتناتون یا ممکن زنده قطعی هم طرفای آدم طرفای دوشنبه یک از زندگی میتونی بفته کنه میفهمشم یاسمین خوش ما اسفر میا اقنی بادم من اسفر کنی بادام بگم نرفتم نمیدانم کنی بادام کجا میدانم اکوام طرفی خوجان رایو بگم نرفتم بی کو این مینه کنی بادام کجا نرفتم بگم نمیدانم راستی که
بابا خاطرش يعني من الان نرفتم 2 سال 3 سال میشد نرفتیم 2 سال زاید شد قریب 3 سال میشد نرفتیم آبا خاطرش برای ما آدم برآوردگی یک شکر آبا خاطر مادرم یاد کردم خاطرهای مادرم یاد کردم با مزگاشه عموما اسفره یاد کردم اما 3 سال پیش شیرین بود نه کنیش نه کجاش یاد کردید پدرتا باغ انگور دارن ها ما با انگور بسیار همه جاشو یاد کردم آبچه یاد کردم پدرم یاد کردم همه یاد کردم انگور های افقات های کوچه های همسایه های همه
آیشه آمد. آیشه اینجایی. اپه اسما جان نآمدن. آیشه نیستیم. در صحبتی آزاد با لهجه خودمان صحبت میکنم. رسم ها میشد آدمم خیلی میشد. همین لهجه که کلان شدیم دیگه لهجه دیگه کار نمیشه. که تو میکنی جهانگیر. ادمین که کودکا خوابند. بله اپه اسما جان دخترچم خواب. همین خواب که اشتی هم ایفیران نباشد اینا بیدار شده نگه ایفیره میکشم. اینا گوارو بستگی اینا خواب دختری من. شما چه خیلی اپه اسما کاراتا نه. ای من خواب ندارم. نغز دخترچه من هم دو دسته چند روزه دندان برآوردسته خواب ندارد. ها دندان چند ماهه شد دخترشتان اپای اسما. این دخترچه منم اکو دندان نشد نه برآوردست و نه اکو بینم وحاش کاماش ورم کرگی. یه حالی نی غش کراس اکو یا گوارند دیگه گواره دستم که یک دستم که گواره جموندشتی هم خواب نباشد دیگه این چاقان بیدار شدی میشنه 10 ماهه. ای من حالی هفت حالی اکو دندانش حالی معلومم نه اکو یک نظر دیدم که پای دندان اکو شدگی. فرندش من چند 95. شما چه اپای اسما؟ شما چند ساله؟
اپا میشدین من 99 ما خواهرجانی من بود دیگه خواهری اسما بخشش من شما اپا گفتیم خواهرجان عذر یک کودکتان هست می خواهرجان یک دخترچه دارید می یا با دارید می فرسن نه بچه دارم با کلامی بچه این خر این هر آمد بود این نفهمیدم اپای اسما این چی آمده بود اسم نخواهد میشه 95 من 95 اکای جهان کلانی پسرچم 7 ساله دخترچم 7 ماهه خودم 95 اپای اسما جان نفهمیدم راستی که اپا گفتم با خواهر جان این آمده بود می چی نرسید نفهم نه او را گفتم نیمه پروست نفهمیدم دیگه گفتم خواهر جان بخشش ماشاءالله رحمتی کلان اپا پسر شما چند سال اپای اسما اپا گفتم دیدید با خواهر جان توغری خواهر جان باشه خواهر اسما جان
ممکن اپای آیشه جان نیست یعنی ایفری ما با خواهر جان کانال هست میشما با کانال دارید از حالی گفته بودم من سری ایفیران سیلکی کانال تانو مانید گفته گفته بودم یا دیگه آدم گفتم راستی که من
او میرقص ما خواب نداری حرمت نیم ساعتی تو خواب میره کودکا دیر خواب میرن ها کودکا هم خیر بازیگر میشینن بعد خوابشون بیاد خواب میرن ایوای خواب ساعت یک میفرسته کتاب Mayra شما صحبت کردید من حاضر میبیام شما به حضور صحبت کردید باز میبیام 1 minute
امشب چرا اینترنت چسبیده‌استا شمایم اینخیلی هستای اسماعیل چجوری السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام اکای اسماعیل خوش آمدید. و علیکم سلام و رحمت الله و برکاته. داری عزیز خوش آمدید. زاد روز مبارک شود. آچه جان الهی 100 ساله شوم بعد از آن توکل. رحمتی کلان اکای اسماعیل رحمت برای تبریک 100 ساله شوم. سایگ آدم زنده من ما هستیم که آدم های زنده خوش آمدید. هستیم برادر عزیز بفرمایید. خیلی شیرین. حتمی که ساعت چند شد. انشالله کمتری دیگه ماند اسماء کمتری که دیگه ماند با فکرم 500 ساعت میشه 600 ساعت دیگر انشالله میشه. همین این هفته نو انشالله ضیافکه گسیل میکنیم اگر خداوند راضی باشه دیگه میشه انشالله با دستگیری شما همش رحمت برای شما. جنجه من چه ساز خوب رحمت نقص رحمتی کلان برای پرسیدنتون. کانالی شما برقرار خوی کردگیان ها من کانال давно кушодагӣ навами 4 5 моҳ шуда соат пур коросия. Неку канал набуд, аввал аккаунт буд. Наваку соаташи ҷамъ карам ха мешад насиб. Ай шумо чӣ гап Асма? Ай шумо соататон пур шудми? Зебунисо 28 лайк. Апаи Зебоҷон хуш омадид. Чӣ хел шумо нағз? Саломатиё нағз? Кору бору авҳола нағз? Ман гуфтам ин апаи мо чӣ ба гум шуд имрӯз? Куҷо рафта бошад? Айтон накун чашком майлаш. Раҳмат соз. Шумо чӣ хел соз? ҳолу аҳвол ҳама хуб бародари азиз? хобаш бурдагӣ ҳама? Не Зебоҷон мо ҳастим ку ҳама каса хубен созин. Раҳмат. Шумо чӣ хел? хуш бошед. Саломат бошед апаи Зебоҷон. Шумо ҳаматон хуҷандимӣ? Не мо хуҷанди ҳамамон Тоҷикистону хуҷандиам ҳастанд Душанбегиам ҳама мо ҳастем. ҳама тараф ҳастем. Ай бекорӣ партофтагиам ҳарчӣ мондан баробар жалоб меояд. Чӣ вақт? Асмоаҷон видеоҳои худатонми? Видеоҳои худтон бош дига жалоба намебиёд. Видеоҳои худатону лаҳош музикаҳошам лаҳош бе авторский прав бош дига намебиёд. Вай жалоба. хуш бошед ҳама вақт. Раҳмат апаи Зебоҷон. Шумо чӣ хел нағз? Ба фикрам имрӯз дер омадид аз кор. Не
یه چیزی یافتم میپرتم. ادبی گپ زد من نمیفهمم گپی خودت. منم اینقدر ادبی گپ زده نمیتونم. همقا حرکت میکنم نمیشه. زیبا خواهر خوبین ختن. یاسمین جان ساز خوبی بچه هات ساز گشتی من بیزوک. خیلی اپا بیزوک چی کسال شدید می بیزم بیزوک گفتگان نفهمیدم راستی که رحمت شکری خدا خوبیم سازیم گشتی مایده کارا چه خیلی زیبا جان انشالله میشه یاد میگیری. که یاد میگیرده باشم نمیدانم همقا حرکت میکنم با نمیتونم گبزده. خوش آمده دوستان عزیز کسانی که نو آمدن خوش آمدن یک بار دیگه از همه شما منت دارم که در افیرهای ما اشتراک میکنید ویدیوهای ما دستگیری میکنید لایک میکنید کامنتار میمونید از همه‌تان منت دارم. خوش باشید سلامت باش دکتر زیبا جان. سیلکا مانید زیبا جان همه کسی کانالی همه اپی زیبای دستگیری کنتان دوستانی عزیز. من انشالله بعد افیر ویدیوتون سابشیستم مانم زیبا جان. 100% ادمین که گپ زنم خیر. رحمت نه من میفهمم یخی گپای مای شما نمیفهمتانو پروسه همقا حرکت میکنم وای نمیتونم گپ زده یگان دختری شکون نیسته. گرازدانسی RF باشه من زنگیرم پاسپورت کنم باید. یک تو پروگرامم کشه اپای زیبا مرا شناختیم. نیکو نه پروسته خندم اومد. Гражданин России boshiga har moh pulim partiydi aka Ismoil har moh pulim partiydi سه سال بسن دستم با میگیرید پاسپورت تکرمی. از لحکه با قاشق میزن یک دخترک بود همینجا دو تا فرزندش بود پاسپورتاش همه چیزاش همه دو تا فرزندش حسابی دو تا فرزندش حسابی برکرگی مدد ایناچ کرگی هم دو تا فرزندش به دولت 11,000 روبل روسی میدادسته برای که مدد ایناچکش بودگیش به دیروز همون یک آدم قطعشم خیلی فیکتیونی برق کردم توضی همون آدمی که قطعی زکس کرد هر ماه 11,000 روبلی میتید این دخترک به اگر اینکه زکس کنه دیگر و مدد ایناچکش اوژه محکم مشته است برای همین
گفت که میخوای 11,000 روبلی من میتی. گفت من قطعی زکس میکنم 3 سالانه تو پاسپورت میگیری. گفت از میخوای امسال سال دیگه نویابر میگیرد. امسال دویم سال برفته است 11,000 روبلی هر ماه میتید این دختر البته. یاسمین خان این هوای زبلکی رو کنید. کی هوای؟ کی هوای؟ من نفهمیدم. چوب زبلکی رو شکلات چی گفتید نفهمیدم. زیبا خواهرجان پد ست کدوم کلیپای پدر و مادر بیشتر بمان خواهرجان. خودت میکنی چیه خودم میکنم. اکای شکرالله که زبلکی رو کنم نفهمیدم راستیگه. مرادی اینجا همه آدم های نرمانی کن که زبلکی رو کنم چوب زبلکی رو کنم نفهمیدم گفتنه. میگم میگم دخترم من به دست کنم. نه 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 راستیگه من خیلی خیلی کارابا و نه. من خیلی پاسپورت خیلی نه پرستم آمدی گپو گفتم. من خیلی کارا که سر کار نمیگیرم صرفم هم نمیرم اهمیتم نمیتیم کارم نه. بعدی رفتم من با دیر بچم تا بشنید 4 تا گوش در کلاس ساعت 2:26 محل زیبونیسا خوش آمدی دپش زحمتی کلان. بچه چتانه احتیاط کنید خدا شفاتیه. من خیلی مسئله دکومنت خیلی گپا بکن روزی گپ صرفم نمیرم و اهمیتم نمیتیم کارم هم نی دکومنت های من همیشه شوهرم پیدا شدگی داریم دارم. رحمت minnatdor خداحافظ. شبای نغز اپا خوابای رحمانی شما به ادبی یاد بگیر بعد رفیق من کانال تو رو رکلام میکنم در سایت دیگری خودم. یک سوال دیگه اکا اسماعیل همه شما خودتان ادبی گپ زدید میازی همین لهجه شما لهجه ادبی می هم سوال من جواب داده میتونین.
لهجه ادبی گفته شما کدام لهجه میفهمی؟ ادبی زبانی تاجیکی گفته کدام لهجه شما در نظر دارید؟ لهجه خودتان نمی؟ من شما به نگفتم چند تا پاپیچیک دارید نصیب کند الا 100 میلیون پاپیچیک شود. من شما گفتم که شما لهجه ادبی زبانی تاجیکی تازه گفته کدام لهجه میفهمید؟ خوش بلند خواهر جان اپای فلاکت پیش خودش فوتی. چه خیلی دخترای شهر با دخترای شهر چه خیلی کم زدین که من نفهمیدم. کلیپ ایزای مومین حرام این یگان خیلی ایزانیه خواهر جان یسموه ما همیشه لحجه که ما کلان شدگیم این برای ما نیککیخ نیستید نه ستید نه نیه من با این لحجه من این لحجه که کلان شدگی من زده کشک که من این لحجه ما دیگر کر نمیتونه من به این یگان خیلی شرم آور نی من از زبان خودم از لهجه خودم شرم نمیدارم یگان جان ده پروسته همین لهجه ما هم لهجه عادی تاجیکی خیلی نمیدونم با دخترای شهر چه گم میزد اسما جان شما از شهر می مثلا من نمی شما چه گم میزنید تا که من لیسن طرفای ما بسته تکی لهجه یک دیهات لولیا زندگی میکنه رنگ همون گپ میزنی من با عادی تاجیکی عادی تاجیکی کلابگیش با مدن неприятно اکا اسماعیل من یکم کسی مجبور کرده آورده این افیر با بسته ماندگی نیه نفاره دگر شکی مجبوری ندارم ده افیری من بدارم ده گپ منو گوش کردش نه لولیایم آدم جوگیایم آدم همه بنده خدا همه به زبان خودش برای خودش لهجه خودش برای خودش عزیز چون که وای لهجه که کلان شده که وای 18 سال 20 سال 25 سال نفاره دگه مش که مجبور کراسگیم نه کلابی گپ زنگم نمیزنم من کلابی که به دکام شد کلابی گپ زنگیره کلابیش مختم گپ زنگیره دکه اسماعیل неприятно باشتگرمون یوتیوب درایت خیلیش که افیر برفتاس به حضور ادمین که بردارمش اسما جان خواهر جان دوستان عزیز بخشش زیاد
من خودم مورخانه رایکر شدم давно اسماء جان. تشویش نکر خواهر جان، تشویش نکش. خندیدن خواهر جان عزیز، خوب کردی. آدمی که نمیفهمد کو و که سپار کرنو مثال صد فهمانید که و گپ خودش رو میکند، ایش آدم که گپ بسیار کرن در کار نی. و گفتی اپی شعلا که ایش آدم جاش مورخانه رفته میشینه دکن. من یکان کسی مجبور کراسگیم نی آمده اینجنده. من یکان کسی ایفیر رو بسته ماندگیم یکی بیا ایفیری من با آمده شین نفاردی. نفارده باشم برو رو هیچ می استیقتیم. براكم والله اختي شكراوي كراوي بخير. مش عارف يا بور قبضتهم خاطري نيمخام كتي قلطو. توبة استغفر الله. خدا همه خنده برسونه. استغفر الله. لهجه ادبی گفته انا رادیو آزادینده گام میزند، انا تلویزیونان گام میزند کو با فکری شخصی من که لهجه ادبیش هنمون مثلا انا موها گام میزنده. این حاضر خودش انا شما شدیدان چند تا آدم یا حاضر خودش هم خیلی لهجهش ادبی بود میگی با من پریتینزی من داشت. لهجه ادبی و اخبارا بمیشد، لهجه ادبی مجلس ها بمیشد. این به فکری من اما هلندی آدم بود با نامش دیگه کار آمد. به فکری من که همون بود. تا با دیلم یک خمیده نگاه زیقه میشم که یکی رو هست در آمده چق چق میکنی با کانتر دیگه میشه. راست آخی ما مثال دیگه نوع تیک تاک از در نشبه در آمده بینید خواهر اسما و پرما ایفیره بینید و دخترکای تاجیکه بینید خیلی مایلش همه مثال گوارش جدا که چیزی کار میکند حوالی همه به خدایو پرما ایفیری هم های بینید سیخه گپ و کارایو جینی بازی های هم خیلی میشه. اما مثال این ایفیر بود در آمده یکان گپی ناجا نزنیم، یگان کسی این ایفیرانده غیبت نکنیم، حرکت میکنم یگان کسی به گپی سخت نزنم همین ایفیرانده که مجبور میکند که همین آدم گیرد یگان گپی سخت زند. نه من مثال میگم اسما جان مثال همون تیک تاک هم میگیرد یوتیوب میپرتاد کو ویدیوهای کرات کشه بینید حالا همه دخترهای بچه ها به خدا هدایت کند خودشان. مثال این گفتنی ما یگان چونه ما مثال این ایفیر بود در آمده
یگانکه غیبت نکنیم، یگانکه گپ نزنیم. گپی عادی خودمان میزنیم با حواس ایستاده. یک گپ نیگم گفت همقا خودم میدارم که یگان گپی سخت نزنم. گفتم مجبور میشم که یک گپی سخت زنم. بهش کنم سخت گوش نشد. شکرالله نعبت شما. همین افیرا یوتیوب ای اول میدارم گانام هست. نه من اول نمیدارم یک بار همین نمیدونم دومه سیمه شد می یک بار کدام ویدیو یک پیش احلا همین درباره یوتیوب در کار شد. هم خیلی یوتیوب هم خیلی نویسیدم تاجیکی بنویسم کانال یک پیش احلا من بلاگر بوده همین ویدیو بود درآمدگر و شد که هر بیگه ما افیر میکنیم و افیرای ما بیایتان همون شب اخو استادم اجدت کلشتم افیر سر شد که خیلی درآمدم. اول نمیتونستم می نویسم یه پرتکتم هیچ جای نمیدانستم. بعد سکسکین سانه میدرامدم گوش کرد میشتم تا حاضر همین اینقدر نقض نمیفهمم یوتیوبم و اینستاگرام و وحشی نقض نمیفهمم. تیک تاک و تلفن من یک میدارم و با همون دخترکای میبینم زیق میشم. بسیار نمیستم تیک تاک. اون اسمهاش معجزه داشتن قاقان تپنی قرغنش باختر نمی اسما جان حاضر باخت ناحیه باختر شده گیمی پیش قرغن بود باز باختش دیگه چه کنم دانم راست دیگه ندانسته گرم نزنم و فکری من که هم خیلی قرغان تپ کجا بود قرغان تپ ادمین که اول دادر یک مصنوی خوب پختگی منم گوش نشدم قطعی میخرم در بکشون برم من قلاور یوتیوب هوا حاضی باختر کم کم شونه دیگه بدنده یک بار که پیش قرآن تپه حاضی باختر اکای جهانگیر اینا شکرالله رفته مستاوه خورنگه یوتیوب که قلابوری میکنه داخل رفته
مستان بخورانگا نمیشده آخرانه باید چی نخورده 24 ساعت ایستد مایل رحمت که جانگی خیروید شکر الله نزدیک باش دیگه افقاتی تیار با آدم نمیرد میروید وقتی خورده بید اخیر به کار گرفتی که قلاوری اینا شکر الله همه جا میدونن کی ساعت چند به فیلم میکند ساعت چند به فیلمش ادا میشد کدام آدم ویدیوهای نف پخش دیگه همه‌شو میدانه نه شکر الله سیدکه السلام علیکم و علیکم السلام خوش آمدید یک شب یکی گییم ما یک دو دوگانم کتی گپ زدیم یکی برا من میگه شما چیکار کردید فیلم من عندما اسماء جان فیلم من با هم دارم شما جا کرستاب شما رو قبل آخانی و یا دور اما خازی مقدان مست میرم شما به میگن چی برم تلفن تقصیر بیار همراه خط همراه خط ما تو وای فای هست برد ها اول خوشوشت تماشا کرد گوش کردک یک با میپرسد شما چیکار کردید پندان دست ها سلام پندان دست ها خوش آمدید خواه خیلی شما با پندان دست ها شما با گیریه چی گپ شد پس ما همش اسکرین شات کردم اکه شکرولا چی گپ بود که باش ما اسکرین شات کردید همه گپای اینتریس نبود که معقول شد شما با خیلی نقطی خداشون گپ زدگی نخواد آدم اسکرین شات کنه شکرولا چی به پندان درس ها زیق شما چی گپ شد با ایزان نکشیدم یکم با اسکرین شات کردم من با روش دسته اسما جان اونجا چی گپ بود که با اسکرین شات کردم اون در شکرولا شما پستر گپ زنت مانت خوب خیلی تماشا میکنی البته اپی اسما آدم از خود من بیزاره شما اسماعیلیک بیزاره پند ای دستی تو را کدام افیر نرم میگوی خطی هم اسماعیلیکات
size. Iqabezedam میخندید. دوتاره. Tamam. Kulak bedon شد بچه